درست شد. من عالی. نمیدونم یه قطع شد. این نه. کتاب فلاسفه شرق و موسیقی، بله. نویسنده آریان رحمانیان. آرمانیان. بله. بسیار کتاب خوبیه، حتما. یعنی واقعا خیلی جالبه. یک سوالی قبلا که اسم ستار یاد آمد، دلربا. دلربا خیلی هم عالی. این به قول معروف این وقفه‌ای که افتاد باعث شد شما یادتون بیفته. هزار ماشاءالله. خیلی هم. خب پس میبینیم که 85 سالگی رو شما هیچ تأثیری نداشته. هزار ماشاءالله. والا من الان شما میدونید که من همین الان رو کیمام. انشالله که سالم باشین. من واقعا روحیه شما رو تحسین میکنم. اون روز با هم صحبت کردیم و باور کنید در همین رابطه اتفاقا یادمه که یه چیزی به من گفتین قبل از اینکه این خبر رو من بدین. من داشتم رانندگی میکردم موقع با شما صحبت میکردم، همین 3-4 روز پیش بود. شما یه چیزی به من گفتین، شاید خودتون یادتون نیست ولی برای خانمم تکرارش کردم. انقدر به دل من نشست و انقدر من یاد گرفتم. به من گفتین که من دوست ندارم مثلا، حالا نمیدونم، یه چیزی شبیه به این قور بزنم یا مثلا ناله کنم، یه چیز اینجوری، ولی من الان 3 روزه که روی کیمو هستم و به نظر من چون به هر حال من به واسطه حالا بعضی موقع مصاحبه‌ای که میکنم یا به واسطه این که توی به هر حال توی این عالم موسیقی هم به هر حال فعالیت دارم، با خیلی از دوستان، سازگرا، اساتید، نوازنده ها، نمیدونم هنرمندای دیگه در ارتباط هستم. ولی خب همه مثل شما روحیه بشاش و مثبت و اینا رو خیلی دارن ولی خب همه ندارن دیگه. اینه که واقعا شما این خندتون، این روحیتون، این سخاوتتون، همه اینا باعث میشه که همونجوری که خودتون هم گفتین حالا بعد از چند سال دوباره برگشته، ولی امیدوارم که دیگه این دفعه بره و هیچ وقت بر نگرده و انشالله که سالهای سال سلامت باشین و بتونیم از وجودتون استفاده بکنیم. هم موضوع بگذاریم. بعضی مرض ها هستن میان و نمیرن، پر روان. میدونی مثلا زبون که هستیم درمان میخورن یه روز درست هم میره. این آخر سرهای مرض های سراغ آدم میاد نمیرن. قرص و مرس و از این حرفا. حالا بعد قبلا یه سوالی من کردیم که مواد ستار رو من کجا گیر میارم. بریم رو اون. خدمت شما عرض کنم که من اون اوائل با چوب سپروس که مال گیتاره، چند تا اون ستاره خیلی اولیه اونا بود، تا اینکه بعد رفتم ایران. ببخشید استاد، من میخوام یه خورده جزئی تر. یعنی میگین الان با اسپروس منظورتون صفحه است یا کاسه است یا دسته است یا همه جاش؟ همه جا، منتها دسته چیز والنات، گردو دسته. ولی یعنی کاسه و صفحه با اسپروس. بله. ولی بعد رفتم ایران، برادرم آشنا بود با کسان چون خودش ستار میزد اینا، یکی پیدا کردیم که یه مقداری گفتم میتونی برای من مقداری چوب بدی. خلاصه یه سری چوب درخت توت که میدونین به من داد و من بعد از اون از اونا استفاده کردم. یعنی الان چوبایی که من استفاده میکنم از ایران میاد. و فرقش چیه؟ واقعا تفاوتی داره یا نداره؟ مثلا این ستاره که گفتم مال هاش چیز عشقیه اصلا توش نیست، ولی صدا خیلی خوبه. بعد واقعا پیش خودم گفتم چطوره برم یکی دیگه این بسازم از اسپروس و گردو. والا
اسپروس و گردو. نه بله. میخوام ببینم آیا جنس چوبی که در اینجا هست، چون خب مثلا خب خیلی اعتقاد دارن که مثلا چون چوبای اینجا خب بیشتر رطوبت خورده و مثلا با اقلیم ایران متفاوته، خب جنس صدا میتونه رو جنس صدا تاثیر بذاره. میخوام در این رابطه شما نظر بدید. والا خدمت شما عرض کنم که آخرین چوبایی که برای من از ایران اومد، یه آقای پیدا کردم در آمل زندگی میکنه، ایشون چوبای قدیمی رو برای من فرستاد. یه عده هستن، هاشمی هم این کارو میکرد، میرفتن این ده ها میز و صندلی و در و پنجره های قدیم رو میگرفتن که مثلا میگفتن اینا چوبای توته و اونا رو کات میکردن و استفاده. این ستاره آخریه که من ساختم از اون چوبا هست. درست. تو آمریکا چوب ایران باید در مناطق خشک این درختای توت بیاد به اصطلاح بزرگ شه این حرفا، و این خشکی باعث میشه که رگه های چوب با هم نزدیک بشن. یکی از دلایلی که آمریکا چوباش مفگرونه برای اینکه آب زیاده. تو من دیدم اینجا آب زیاده، مثلا این رگه هاش مثلا میشه 1 سانت، خب اون به درد نمیخوره. میدونی ستار باید صفحش فوقش 1 میلیمتر، 1 میلیمتر مثلا اون مثلا اون رگا ریشا روی این هست. تو ایران مثلا قزوین، دوربر اصفهان، جاهایی که بیابونه خشکه، اون چوبا خوبن، میدونی. ولی تو ایران هم اگه زیاد مثلا آب خورده باشه درخت، باعث میشه که اون رگا فواصل زیاد بشه و صدای ساز خوب نمیکنه. خب خیلی عمالی. پس در واقع شما خودتون هم فکر میکنید که در واقع سازایی که با چوب در واقع مناطق خشک ساخته میشه ترجیح داره و به هر حال واردی به عنوان یکی از اجزای مهم سازسازی چوبی که از ایران گرفتید نتیجه بهتری داده به شما. 100%. 100%. بعد یه سوال دیگه هم بکنم، جنس گوشی چی هسته؟ چون من خیلی از سازایی که الان حتی در واقع هستش، حالا نه این سازایی که این پشت این سازه همه خیلی سازای فوق‌العاده هستن، ولی خب من ساز کم ندارم. خیلی از موقع میبینم که مثلا ساز خوبه ولی گوشی ها خیلی جنسش خوب نیست، در واقع گوشی ها گیر میکنه یا خوب نمیپیچه. شاید مثلا در مورد گوشی خیلی از سازنده ها یا سازگرا مبهمن، ولی در مورد اینکه مثلا صفحه بعد حتما از جنس توت باشه معمولا این کارو میکنن، خب شک زیادی نیست. شما جنس گوشی رو از چی معمولا میگیرید؟ ببینید، گوشی رو من از چوب دسته میگیرم. آها، گردو. درست. و ایران چون اون دستگاه تراش گوشی رو ندارن، خیلی ها برقو و بسیار تراش ندارن، تمام فوکای ساز ایران اوت میشه. یعنی بعده. علتش هم اینه که شما باید اون سوراخ رو بکنین با اون برقو، با اون شیبی که داره که 1/30 هستش. بله. میذارین، بعد گوشی رو هم تا همون میتراشین، یه خود روی صابون میزنین، میرن تو محال تکون بخورن، محاله. و وقتی که مثلا من مثلا فکر میکنم حتی عشقی هم شد این دستگاه رو نداشت، قدیمی هم دیگه اینا با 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 وسایل بد چی با بگم، وسایل ابتدایی. بله. آره اونا رو اینا گوشاشون در میره. من این آمریکا هم دیدم. بله درست دیگه. فقط باید اون دستگاه باشه. و من میگم چون چوب دسته گردوه، هم گردو باشه دیگه، چوب دیگه ای نندازین روش که به هم بخورن. این چیز من نظر شما هستش.
خب من میخوام یه کوچولو برگردم قبل از اینکه شما اگر چیز مطلبی ندارین، میخوام در رابطه با خاطراتی که از آقای کمالیان دارید برای من صحبت بکنید. مثلا ایشون دیدین چجوری، اگر خاطراتی با هم دارید یا حالا چیزایی که هستش رو من منتقل بکنیم اینجا خوبه. آقای کمالیان سیستماش خیلی سنتی بود. سنتی یعنی اینکه تو کتاب خودش هم نوشته که من هیچ وقت شاگرد نداشتم. این حرف من نیست، حرف خودشه تو کتابش، بله بله. که من هیچ وقت شاگرد نداشتم. ولی اگر کسی می اومد مثلا میگفت حالا اینو یه نظر شما چیه، من مثلا یه نظرهایی میدادم روی این است. هیچ وقت اینا این خیلی بده که اینا، میدونی مثلا کمالیان چقدر میتونست بنویسه، بله میدونی هاشمی هم حتی اونجوری بود ولی کمتر. یا خود اینا خاطرات خودشونو ننوشتن. کتابش هم که هست تاریخ یه سری ستاره. درسته، متوجهم. نگم که مثلا چوب چی باشه، چه اندازه هایی باشه، بالا باشه، پایین باشه، خرک رو کجا بذاری، چه فاصله ای از سیمگیر داشته باشه، طول و عرض و ارتفاع و عمقش چی نمیگفتن اینا رو. و بله این یه کاملا چیز، درست. و این یه چیز سنتیه، نه اینکه چیز بدی باشه. قدیمی ها این بودن، یعنی درس و مرس و اینا تو کاراشون نبود. و من نمیدونم الان مثلا کسانی که تو ایران هستن مثلا آقای جزایری، کمالیان، هاشمی، اینا نمیدونم شاگرد داشتن یا نداشتن. آقای خب کمالیان هاشمی که خودتون گفتید، ولی آقای جزایری خب شاگردایی داشتن یا همکارایی دارن که باشون کار میکردن و یا میکنن. بله، ولی اصولا من فکر میکنم که یه بخشی از، حالا من این کتاب آقای آریان رحمانیانی که گفتین خیلی مشتاق شدم بخونم، برای اینکه یه بخشی از خب در واقع فرهنگ و هنر ما وابسته به اون در واقع مکتب مشرق زمین هست که اصولا بعد یک طلبی در اون رابطه بین مرید و مراد باشه. منظور اینه که خیلی موقع ها شاید خیلی از اساتید، من خودم تجربیت دارم، خب من افتخار شاگردی خیلی از این اساتید رو دارم. شاگرد آقای استاد علیزاده بودم، شاگرد آقای طلایی بودم، آقای داریوش طلایی بودم، آقای مسعود شعاری بودم، شاگرد آقای وادانی بودم و یه چند نفر دیگه. اصولا فکر میکنم که اون طلب تا وجود نداشته باشه، مثلا خیلی از اون ریزکاری ها رو خیلی از این اساتید نمیگن و سعی میکنن که اینا رو به کسانی بگن که در واقع اون مطالبه گری یا اون در واقع طلب توشون وجود داشته باشه، طلب عرفانی منظورم هستش. اون مطالبه گری هم که گفتم منظورم به شکل عرفانیش هست. اینه که بله اصولا تو فرهنگ ما و حتی مثلا شما تو فرهنگ چینی یا مثلا ژاپنی هم اگر یه به قول معروف قوری بکنید میبینید که اصولا اینجوری بوده. یعنی یه مقداری این اطلاعات به راحتی منتقل نمی شده. الان واقعا نمیدونم، ولی این اطلاعات به راحتی منتقل نمی شده و حتی خب کسانی هم که با این طرز فکر جلو رفتن به همین شکل ادامهش دادن. و من باور کنید اتفاقا، حالا یه چیز کوچولی من بگم، من دیروز یا پیروز داشتم در واقع من یک ربابی رو حدود 4-5 ماه طول کشید، یه ربابی بود حدود 60-70 سالش بود، 68 سالش بود، من آوردم کسی برای من تعمیر بکنم، یک خانم کانادایی، و اینو من وقت موقعی که می‌خواستم تعمیر بکنم مراجعه کردم به منابع ببینم چیکار را بکنم، چه اطلاعاتی، نمیدونم صدای ربابو بشنوم. خب میدونستم ولی می‌خواستم خیلی در واقع درست برم. این ساز موزه‌ای بود واقعا. و اتفاقا تو اینستاگرام حالا پستش هست اگر ببینید، و واقعیت رو بخواین دیدم چقدر مثلا منابع توی این سازا کمه، اصلا نه منابع صوتی هست نه منابع. البته من به کتاب آقای
به استاد محمد رضا درویشی مراجعه کردم، منابع خیلی خوبی بود، استفاده کردم، دیدم، خوندم، واقعا فوق‌العاده بود. ولی شما وقتی به گیتار مراجعه میکنید انقدر کتاب هست، انقدر منبع هست که اصلا تمام این اساتید بسیار بسیار برجسته اصولا با این مجلات و با این کتابا چیز هستن. من میخوام یه دقیقه دیگه یه چیز دیگه بگم. امروز داشتم در واقع یک یوتیوبی نگاه میکردم، یه فیلمی رو از یه خانومی که یه ویولونی رو که مال 300 سال پیش بود داشتن تعمیر میکردن. براتون میفرستم لینکش رو. این خانم ویولونای در واقع فقط ویولون میسازن و فقط توی انگلیس، تو نمیدونم دقیقا کدوم شهر در واقع میسازن و تعمیر میکنن. بعد اون ویولونی که براشون از ایتالیا رسیده بود و داشت تعمیر میکرد خیلی جالب بود. گفتش که حالا میخوایم ببینیم این ویولون اصیله یا نه. یک کتاب خیلی قدیمی انقدی رو ایشون باز کرد، مارکشو که سفر رو برداشته بود مارکشو دید و رفت چیز کرد، مثلا یه چیزی حدود 20 صفحه از این سازنده ایتالیایی که خیلی هم سازنده فوق‌العاده‌ای نبود مطلب بود که دسته رو چطوری میسازه، ضخامت سفر رو چجوری میسازه، ضخامت نمیدونم، یعنی مثلا پلی که داره میکنه ارتفاعش معمولا کم بوده، بر همین صفحش نشست داشته، جنسش چی بوده نمیدونم. یعنی میخوام بگم که واقعا این منابع در مورد سازه‌ای مثل ویولون یا گیتار فوق العاده در دسترسه، ولی واقعا در مورد یه ساز مثل ستار خیلی زیاد. اصلا نداریم ما، به خیلی جز این زیاد. چیز. بله برای مثال من یه علاقه زیادی داشتم برم ایتالیا، بله شهر کرومونا که بعدا آشنا هستیم که استرادیواریوس اونجا بله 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 میساخت اینا. یک کتاب من خریدم، باور کنید، حالا کتابش دارم، به این کلوفتی، به این کلوفتی، میدونی، بله. فقط راجع به وارنیش، وارنیش، فقط راجع به فقط وارنیش. راجع به وارنیش. گفتم واو، اینا واقعا چه کارهایی میگم. من دو سه تا کتاب خریدم اونجا، ویالون و اینا رو همه رو من دارم، خیلی شو دارم. و یه چیزایی خیلی ظریفه، میدونی که اینا رو باید بنویسن، در مدل نظری نیست و این کار کسی نکرده. کتابایی هم که در ایران هست، اون آقای به اصطلاح تایتی یکی نوشته، یکی استاد مسعود یکی نوشته، ولی اینا به قول آمریکایی ها کوک بوک نیستن. یعنی من سعی کردم کتابم کوک بوک باشه، یعنی بگه بابا اینو اینجوری بکن، اینو اینجوری کات کن، اینو اینجوری خم بده، از این حرفا. به اصطلاح کتاب درسی باشه، نه این کاملا فقط بگی آقا من اینو ساختم دستش دراز، نه فایده نداره. یک نقشه داره آقای چایچی، 10-20 تا اون کتاب رو حتما دارین، بله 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 یه نقشه گذاشته 20 تا تو یه صفحه پروفایل های ستاره رو زده. من که این کار بودم نتونستم بفهمم اینا چیه. یعنی تو حتما نگاهش کنین اون عکسشو، بله بله میدونم شما، بله بله تو همین دسته این، تو گوشه اونه. یعنی واقعا مشکل اینا، اصلا دیگه چه آدم بگه. ولی خب الان خوشبختانه کتابایی هست، کسانی هستن که تو ویدیوها زیاده، تو یوتیوب زیاده، نشون میدن که چطوری چیزه. مثلا من میخواستم یه آرشه بسازم برای کمونچه. میدونین که آرشه های کمونچه مثل ویالون نیست، آزادم. بعد رفتم گفتم ببینم آرشه ها چه. یه کتاب پیدا کردم پر آرشه راجع ویالون. اینقدر جالب بود که این چوب چطوری رو نازک اینقدر چیز میگن، چطوری خم میدن که یه بالا پایین بره، اون تهش رو پیچ میذاره. خیلی خیلی جالب بود. ولی خب مال کمانچه ایرانی اونو ندارن، اونطوری نیستن، آزاد. درست
که با دست فشار دست بدی. نگه دارم. بله. در صورت خب من میخوام از شما یه سوال دیگه بکنم. به نظر شما سازی یا سازگری هنره یا صنعت یا علمه؟ به عقیده من هر سه. هسته. ببینید مثلا این کتابایی که گفتم فیزیک و اینا میره البته راجع به ستار نیم، ولی راجع به مثلا ویولون توضیح میده که این اندازه ها، این قوس ها، اینا فلان چی هست، صداها چطوری ایجاد میشن، چطوری رو صفحه از مثلا از خرک میره به صفحه، بعد اون پایین تو ویالون یه پولو هم داره که میره به صفحه زیری. یعنی اینا چیزای علمیه دیگه. اینا چی میشه گفت، هنرش بستگی به شخصیت خودتون داره. میدونی من دیدم یک آقای چیز، این کتابش اینجا دارم، ببینید این عکس رو دیدین حتما، مال کتاب مال چای چیه. بله. بله. این آقای چای چی توی چوب سازی و به اصطلاح کارهای چی میگن خراطی و اینا خیلی قوی بوده، خیلی قوی بوده. ولی به عقیده من باید ستار باید کاسه ساده باشه، چون شما وقتی یک کاسه رو میسازی، وقتی شروع میکنی کات کردن همه اینا رو کات بکنی که یه چیزایی توش بذاری، اون مسیر صدایی که باید از تو ترک رد بشه قطع شده همش. متوجه میشین؟ یعنی دیگه اون وایبریشن رو نداره. بله. میدونی اینا و خیلی من دیدم خیلی تزئینه خیلی دارن ستارتی رو میسازن، نمیدونم خوبن بعدن آدم نو، من ندیدم ستارهشون ولی من توی این مصاحبه نمیگم، ولی خب همونجور که شما خودتون گفتید، شما به هر حال استادی هستید که خودتون به قول معروف منبع هستید و حرف شما امیدوارم برای سازگرایی که الان توی ایران هستن یا خارج از ایران به هر حال قابل در واقع چیز باشه، قابل استناد هستش. و فکر می‌کنم همونجوری که شما می‌فرمایید این یه وینایی هستش که اینجا من این بغل دست من یه ساز هندیه بهتون نشون میدم. این یه دفعه برگشت، این وینایی هستش که آوردن برای تعمیر، یه دفعه من دیدم الان این برگشت. خیلی ساز عجیب غریبیه، نوازنده هندی آورده، من بعد یه اشکالی داره بعد درستش بکنم، من فقط بزنمش که درست بعد به من تکیه بده فعلا، ببینم چیکارش کنم. و بله به هر حال اینی که شما الان خودتون دارید میفرمایید کاملا قابل استناد هستش دیگه، درست میفرمایید. خب پس یعنی الان به نظرتون در واقع ما باید اینجوری کلاسه بندی بکنیم که یک با علم، اگر کسی علم نداشته باشه نمیتونه ساز بسازه، خوب نمیتونه ساز بسازه. من توی یوتیوب یک مثل یک چی بگم انباری بزرگ رو دیدم، توش مثل 1000 تا تو ستار بود. دیدین اون عکسو؟ نه ندیدم اون عکسو. یوتیوب بودش. من گفتم بابا اینا چقدر چه پوری دق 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 دق. باید استاد به طور خلاصه من بگم، کسی که ساز میسازه نامبر وان باید ساز بزنه، یعنی باید نوازنده باشه. تمام گیتاریست های آمریکا، این مجله هایی که من دیدم همشون گیتاریستن،
خوب گیتار میزنن. این نیست که ورزش روی این است. من همیشه میگم کسانی که مثلا تو آشپزخونه در و پنجره و اینا میسازن، اینا ساز مثلا خوب نمیشه کاراشون. میدونی باید موسیقیدان باشی، حالا نه که مثل لطفی باشه ولی باید موسیقی رو بشناسی. کم و خم ساز رو بدونه، مثلا وقتی که بله بله مثلا بله، چون من خب خیلی موقع ساز میاد بسیار بسیار سازه فوق‌العاده خوش ساخت، ولی مثلا میگم فاصله سیما درست نیست، همونجوری که میگیم مثلا شما میگیرین دستتون میبره، نمیدونم مشخصه که خب این ساز اتود نشده، تمرین نشده، روش کار نشده، یا بله مثلا خوب کوک نگه نمیداره. یعنی در واقع خیلی از جزئیات رو وقتی شما نوازنده باشین متوجه میشین. کاملا درسته. البته خب خیلی هم میگن آقا مثلا یحیی اصلا بلد نبوده دست به تار بزنه، ولی یحیی همچین تارایی ساخته. ولی خب من اصولا تصور میکنم که نه قبول ندارم. میدونی چرا؟ یحیی شاید، من نمیدونم، شاید خودش نمیزده، ولی یه عکس داره با تمام موسیقیدانای اون دوره آفرین دیدیم. یعنی وقتی که تارو میساخته اونا نظر میدادن. آفرین درود بر میرزا عبدالله میگفته به به استاد اینو یه خود اینجاش اینجوری بکن، مثلا یه خود صداش فلان. این لحظه به لحظه اینا با هم دیگه اینا تمام هنرش، زندگیشون با هم بوده. اینا هنرش اون بوده که اونو درک میکرده میبرده رو چوب. میدونی دلیل بر این نیست که حالا حتما بهترین چیز، ولی هاشمی خوب ستار میزد، کمالیان هم خوب ستار میزد، دیگه عشقی کم و زیاد میزد. میدونی اینا همشون، استاد جلال که استاد عشقی بود، اینا همشون میزدن دیگه. یعنی و من الان تک و توک میبینم یه عده‌ای تو ایران سازا خودشونو میزنن، میبینم خوب ستار میزنن. بله بله یعنی خیلی خیلی از این باعث میشه که بره تو اون چوب. کاملا درست. چوبا رو به صلاح به صدا درارم. کار آسونی نیست، کار نه آسونی نیست. واسه خودت که واردی خواهش میکنم. یه سری چوب رو میگیری خمش میکنی بعد صداش خوب در. کاملا درسته. بله درسته. خب من یه سوال دیگه هم از شما میخوام بکنم. به نظرتون میاد که اگر، چون خب خیلی موقع میگن که آقا فقط اون حال رو داشته باشین، اون حس عرفانی و اون آن رو داشته باشین شما میتونید ساز، فکر میکنین واقعا ساز خوب بسازین؟ فکر میکنین واقعا اون حال عرفانی یا حال به هر حال خاص هم دخیله یا نه؟ ببین شما چند دقیقه قبل سه تا رو گفتیم، این عرفانی و این حرفا به جای خود، ولی باید دستت بره رو چوب، باید خوب بزنی، کات بکنی، شیار بدی. میدونی مثلا من پریرو یکی یه ستاره آورده بود اینجا، گفت این ستاره من گز میده. گفتم خب این کاری نداره، بیار ببینیم چیه. ستاره آورد خونمون. این شیاری که اینا من ویالون یاد گرفتم، این شیاری که روی پیتونک و خرک هست، طبق قوانینی که من تو ویالون خوندم، اون شیار باید قطرش قطر سیم باشه و به قدر اگه بزرگ باشه فقط نصف سیم بره تو. من دیدم که این رفته پایین تو خرک و توی به صلاح شیطنک، اینو گیر میده، اون آزادی رو نداره رد بشه و این باعث میشه گز بده. کاملا یعنی ساده. اینا ریزکاری های که خب باید یه مدت هم خب باید کار بکنی تا عادت بکنی و کاملا دوست داشته باشی. بله کاملا. خب حالا من فقط میخوام یه قسمتی رو در رابطه با اون کتابی که در واقع مکاتباتی که
به نظر من این خیلی جذاب میتونه باشه. مکاتباتی که شما با آقای محمود حکیم هاشمی داشتید در این آها رابطه هم برای من توضیح بدین، چون اتفاق- برای من یه دفعه داستانش رو گفتیم و واقعا فوق العاده است. اینی که میخواستم اینو الان اینجا مکتوبش بکنیم. در واقع عجب سوال خوبی کردین. سوال خوبی کردم. شما اگه تهرون بودین الان، شرکت پارت اون کتاب رو چاپ کرده، بله. همین روزا داره در میاد. منتها من کاری که کردم، کتاب ستار قدیمیمو، بله. این مال هاشمی رو بهش اضافه کردم که به عنوان یک کتاب درآد. و این الان شرکت پارت به من گفت همین روزا در اومده بره تو بازار. و اگه کسانی میخوان این چیزا رو به اصطلاح یاد بگیرن، که الان من دو سه موضوع به شما میگم که اینا اگه برن شرکت پارک، هم خیابان فخر رازی روبروی در دانشگاه اونجا میتونم به قرارات انجام. یک دو سه موضوع هست که من خیلی متاسفم که هاشمی فوت کرد، خدا بیامرز، و منم ایران نبودم. این اومد، اگه اون کتاب رو نگاه بکنین، روی صفحه یه 7 و 8 هایی کشیده، دیدین اونو؟ نه. آره، تا همون کتاب هست الان. الان حضور ذهن ندارم، ولی آها فهمیدم. بله یادم افتاد. بله. اینو من حقیقتش رو بخواین نتونستم هنوز درکش بکنم، چون میگه شما اینو میگید؟ بله بله. اینا میگه نوت که میده این چیزای سینوس رو میکشین. گفت میگه شما اینا روی اون نودا، اون موجای صفحه اینطوری ها باید باشه، چه طولی چه عرضی. درسته. متوجه میشین؟ یعنی صفحه رو یه چیز صاف نمیگیره که همینجوری بالا پایین بره، نه، روی این نودا کار. اینو من دلم میخواست بود و میتونستم باش این روی موضوع بحث بکنم و این بحث نکردم و الان یه خورده شاید شما هم بتونین حلش کنین، من نمیدونم که این من نمیدونم، ولی فکر میکنم با اون در واقع تشخیصی که دیاپازون میذارن و صدا رو تشخیص میدن با اون ارتباطی نداره. فکر میکنی؟ نه، اون سوراخ مادره، اولی سوراخ ستار رو میگیره با چون من دیاپازون. الان دیدم در رابطه با همین سوراخ مادرم صحبت کرده، به خاطر این میگم. یعنی دیدم که بله صحبت کرده، توضیحاتی داده. نوشته که محل تلاقی اون حالا 7 یا 8 اون سوراخ اصلی رو در واقع چیز کرده. چون ببینید الان اینجا من نمیدونم، ببینید الان این مسیر رو اگه ببینید این اومده اینجا و این سوراخ اصلی رو گفته محل تلاقیشون میشه به سوراخ سوم سول، بعد سوراخ سوم سول. من نمیدونم، میگم شاید در واقع با اون و سوراخ دوم این بالا در حقیقت شاید به این مربوط میشه. یعنی با گذاشتن دیاپازون میخواد مسیر ببینی که آیا این مسیر در واقع حالت جناقی داره یا نه. صفحات صدایی در واقع کوک کردن، به اصطلاح میگن مثلا کوک کردن صفحه، و با تراش شاید میخواد این کار ببینی میتونه انجام بده یا نه. نمیدونم. آره، این میگم خیلی من متاسفم که به اونجا نرسیدیم که فوت کردم. میدونید که این دیاپازون 440 رو میگیره، بله. لای 440، و اونو از خرک شروع میکنه آوردن بالا، اونجا که صوتش زیاده اونو سوراخ مادر میکنه. بقیهش هم که توضیح داده که چطوری سول و اینا و روسیم سول هم کار میکنه که سوراخ ها رو یه خورده متاسف میگم اینو ای کاش میشد یه ماهی من دوره برش بودم. بله.
که چون بله تو خیلی تکنیکی کار میکرد. بله کاملا ایشون خیلی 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 در واقع خیلی خیلی خاص کار میکردن. حالا من میخوام این داستانشو که چطوری در حقیقت این مکاتبات شما انجام میشد، اصلا شما فرمودین اومدین تو ایران دیدینشون بعد نامه میزدین براشون، مثلا این حدودا چه سالی بود؟ گاش اونجا نوشتم تو کتاب یعنی مثلا حدودا چند سال پیش، مثلا شاید 30 20 سال پیش؟ سال 20 سال شد بشه، 20 سال که بعد بیشتر بشه. شدم بیشتر 30 بله سال. چون آقای هاشمی من دقیقا الان خاطرم نیست چه سالی فوت کردم، ولی فکر میکنم که کتاب نوشتم 20 سال بیشتر هستش ایشون فوت اون کرد. کتاب نوشتم تو سال فوت کرده. بله. اون وقت بعد در واقع به شما طور از اینجا نامه می نوشتید برای از نه امریکا میفرستادید نه، ایران و اجازه ایشون. بدین من خلاصش بهتون عرض کنم. بله من وقتی رفتم ایران، برادر من استاد جلال زلفنون بود، بله با جلال رفیقم بود، میومد خونهش رو میرفت از این حرفا. بعد اونجا گفتیم که صحبت هاشمی و اینا شد، گفت خب یه روز بیا من میبرمتون اونجا. من و جلال زلفنون و برادرم اکبر رفتیم خونه آقای هاشمی. تو شمرون هم بود، خیابون نیاوران، اونجا خونش بود. بله بله رفتیم اونجا و چه آدم خوب و درویش صفت و خیلی از بسیار بسیار. نازی بکنه و این حرفا نبود. بله. شروع کردش چیز کردن. متاسفانه مواظب باشین، این خاک چوب رفت تو ریهش، سرطان ریه گرفته فوت کرد. بعد این همونجا به من یکی کاغذ برداشت، تو رو خدا ببینید، من اصلا ندیده برای اولین بار، یه سفر کشید، گفت برای اینا اینجوری و فلان این حرفا، و اونجوری به من یه مطالبی گفت که اندازه ها چی و فلان این حرفا. بعد من اومدم آمریکا، تو من رفتم ویزیت ایران دیگه، زیاد نبودم. بهش گفتم استاد من میرم آمریکا و با شما میخوام تماس نامه‌ای داشته باشم چون اینجا وقت نیست. گفت اوکی. منم اومدم آمریکا، براش نامه دادم که اون نامه تو اون کتاب هست. یه سری سوال کردم که چی و فلان حرفا، اونم 2-3 تا نامه جواب منو داد و از من 2-3 چیزم خواست که من براش فرستادم. یکی صدف هاست، صدف های میذاره دوره بره اینا که براش مقدار فرستادم، و یکی این که دنبال سیریشوم ضد آب بود. گفت ما اینجا شما در فکر میکنم آمریکا همه چیه دارن، گفت شما تو آمریکا اینو داری. من رفتم یه مطالعاتی کردم و ریسرچ کردم، انگلیسی هم خب بلد بود، میدونی تمام این مطالب به انگلیسی بود، همه رو براش پست کردم درست. و تشکرم که از این نامه‌هاش هم نوشته. بعد اون سوالایی هم که من کرده بودم همه رو دونه جواب داد. بعد یه چیزی که واقعا من خوش آمد از کرکترش، گفت که من مطالب زیادی سراغم میاد که این کار بکن اون کار رو بکن فلان از این حرفا، ولی خودم باید روش آزمایش بکنم. تو این کتابش هم هست. علکی بردم دارم، چون یارو گفت توی مثلا کاسه ستار باید سیریشون بمالی، منم زود شروع میکنم سیریشون مالیدم که صدا خوب بشه. گفت از این کارا نمیکرد. گفت اگرم بخوام بکنم اقلا رو 2-3 تا صفحه آزمایش میکنم، کاسه رو توش مثلا سیریشون میریزم که صداش بده. این یه آدم خیلی محققی بودش، حتی در زدن ستاره محقق بود. کاملا درست. میدونی که این اول ویولونیست بود، بله بله. بعد ویولون اومد رو ستاره این حرفا. یه زمانی هم بس که وزارت امور خارجه یه جای کار میکرد تو دولت اینا. در صورت اینا
خیلی مهمه که دقیق بشی، فکر بکنی. مثلا یه چیزی هم که گفت و من این کار تو ستاره آخرم گفت، ردیف خط دسته وقتی میره روی کاسه، قسمت سینگیر 2 میلیمتر باید پایین باشه. من متوجه نشدم شما چی میفرمایید. این تو کتاب هست، الان نگاه کنید. شما ببینید و من خطش کشیدم. شما اون کتاب رو نگاه کنین، دسته یه خط راست دیگه بله مستقیم. بعد وقتی به کاسه میرسه، بله قسمت سینگیر به اندازه 2 میلیمتر از سطح دسته دسته. پایین تر. شما در واقع اینو میفرمایید. بله بله اینو. بله. و همینطور اینو، این عکسو. آره آره آره. بله. این کار درسته. این طوری بوده که هاشمی صفحه رو میچسبونده. درسته. این و من گفتم خب دلیل چیه این کار میکنه؟ تنها فکری که شاید شما هم بتونید نظری بدین، تنها فکری که به فکرم رسید اینه که میخواد این صفحه رو یخته بره پایین که این ناخون که میزنین به صفحه زیاد نخوره. من واقعا نمیدونم، ولی در این واقع با این کار احتمالا یه تراشی روی صفحه میدادن که در واقع من فکر میکنم بابت اون تراشه بوده. حالا اون شیب دسته که بابت چیز دیگه ای هستش. شیب دسته که خود تو گیتار هم به همین صورت هست، در واقع با اون تراس راد و اینا تنظیم میکنن و اینا که یک قسمت گوشی ها رو میگه. بله قسمت نه خود دسته ساز. ولی رو صفحه رو شما داری میفرمایید دیگه، میگین که آره دیگه. فایلی هست روی چیز. آره. من نمیدونم، من فکر میکنم این شاید در واقع این شیب در واقع اون تراش صفحه باعث حالا خواص صوتی خاص میشه. من متخصص نیستم. من خودم هم نمیدونم، این حدس من بود که علت که این کار میکنه برای اینکه یه خود ناخون نکنه. فاصله سیم و سفر زیاد بکنه، مثلا زیاد بکنه. برای 1 میلیمتر مثلا ناخون سفر خراب نکنه. ناخون نگیره. بله یه بله. همچین چیزی. یعنی اکشن بیشتری تو اون نقطه، اکشن بیشتری داشته باشه، در حالی که جایی که ساز و انگشتتون رو شما میذارین با دست میگیرین اونجا اکشنش پایین باشه که شما بتونید قابل چیز باشه. بله. اون وقت قسمت گوشی خیلی ساده است. در ویولون، در تار، در گیتار، تمام اینا سیما کج میشن میرن پایین. همش رو نگاه بکنیم. اومدن این کار رو ستارم کردن که البته این کار رو با اون شیطان، چی بهش میگن، پرده شیطان میگن پشت، که اون میکشون پایین، نمیذاشت سیم شل باشه. میدونی؟ بعد بله اون شیبی هم که میدین کمک میکنه با اون، بله کاملا درست. که به اصطلاح سیم شل نباشه، سیم محکم سیم باشه. شل نباشه، سیم محکم باشه. بله کاملا درسته. خب خیلی هم عالی. ببینم ما میتونیم بریم سازاتون رو ببینیم حالا جناب استاد؟ با اجازه. حتما، با کمال میل. من اینجا اینو دارم چارج میکنم. موبایلتون رو؟ بله یه دقیقه ببینم من چقدر چارج دارم. با حوصله. 100 تا داره، 100 تا داره. چون 100 من تا داره خدا. چون اینو من گذاشتم که یه وقت تموم نشه. بله 100 تا داره. اوکی. من دو سه چیزی میخواستم نشونتون بدم. این چیز منو دارین، این فیلمو. فیلم نه، من فیلمی از شما نخیر. این فیلم دو تا دیسک
3 ساعت و 8 دقیقه که من از اول تا آخر اینو فیلمش کردم. خب چجوری باید این فیلم رو تهیه بکنیم؟ چجوری باید اینو استاد من خجالت نه، من خب یکیشو براتون پست میکنم. خیلی ممنون از من. آدرستون که عوض نشده که. نه آدرس ما همونجاست. یه دور بخونین. خیابون من بعدن که حالا چیز شد براتون میفرستم آدرسم. چشم. بریم سراغ اتاق سازها. اتاق ساز. در واقع کارگاهتون هم همونجا هست دیگه؟ نه، این تو خونه است. کارگاه تو گاراژه. آها، کارگاهتون تو گاراژ هستش. آخر شما محال خانومتون اجازه بده تو خونه چوبا رو بیارین سر هم بکنین گرد و خاک را بندازه. نمیکنه این کار رو. من نمیدونم، من بیگناهم، گفتم از شما همین که میگم پشت سر هر مرد موفق یه زن خوب هست، همینه دیگه داستان. دست مرز کنم یه 2-3 تا چراغ اینجا روشن کنم. انشالله همیشه چراغتون روشن باشه، خواهش چراغ دلتون روشن باشه. میکنم. اوکی. اینا سازای من. به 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 به، عالی. حالا دوندونه بریم جلو. اینا که دونه دونه بریم جلو. اینا ستارن. این اولی ستاری بود که من با این مغزی ساختم که خیلی وقت میگیره و دیگه این کارو نکردم. ستاره خوبی هم هست. اینا ستاره، این کمالیانه. شما انقدر این سازا رو به من نشون میدین، بالاخره یه جوری میشه که من مجبور میشم یه دفعه پاشم بیام پلوی شما و این سازا رو ببینم. خیلی خوشحال میشم. آره، بعد یه موقع این کار رو بکنم من. اینا مدل های چیز عشقی و کمالیان و خب من میخوام دونه دونه شما من سازا رو نشون بدین، یه توضیح همجوری بدین اگه یادتون هست. این مثلا مال هاشمیه. این هاشمی در واقع الگوی آقای هاشمی هستش. آره دیگه، الگوی اون. بله. این کمالیانه. بله بله. یخت بزرگتره. بله. بله. این مثلا الان صفحه مثلا کاسش نزدیک 14.5 ایناست مثلا. آره همون اندازه است. بین 14 تا 15. هاشمی میگه 14.5 بالاتر نرو. میگه صدا مخلوط میشن. بعد خدمت شما عرض کنم که این هم یه سری ستاره. یکم دارم مال بچه ها. اینم خودتون ساختین؟ آره، این گرده. گرد هستش، یعنی کدو هستش. بله. البته این صداهایی ندارم، ولی بله. اون چیزی که من خیلی روش علاقمند هستم اینه. به به. قیچک. به به. این قیچک عین تار ساخته شد. 2 تا تیکه تراشیده شد به هم چسبیده شد. به به. عین ستار. اینم میدونین قیچک 4 تا سیم رو داره، 7 تا سیم زیرشه. بله. این هم مثل چیزای زینتی و اینا. وقتی این چیزای زینتی رو شما با استخون کار کردین یا مثلا چیزای مصنوعی هستش؟ نه من یا استخونه یا صدفه. یعنی چیزی اینجا اینا گوشی های چیزه
خانم هاست. گوشواره. گوشواره خانم ها، خب چقدر قشنگ. اینا خیلی زیبا. این قیچک یه خورده چیزای زینتی تزیین. هست. درست. بله.